توی این 3 ساعت نخواب که مریض نشی. اگرم مریض هستی مطمئن باش درمان میشی. اولیش 1.5 ساعت قبل از طلوع آفتاب حتما بیدار باش، چون انرژی زمین در بالاترین سطح خودش قرار میگیره. دومیش به هیچ عنوان دم غروب نخواب، چون هم خونتو غلیظ میکنه، هم باعث میشه بدنت بدبو بشه و از همه مهمتر نشونش اینه که وقتی از خواب بیدار میشه حالت بد میشه. سومیش بلافاصله بعد از خوردن غذا نخواب، چون وقتی با شکم پر میخوابی غذا هضم نمیشه و غذا تو معدت میمونه و میگنده و به مرور زمان گوارش ضعیف میشه. حالا یه تایم طلایی برای خواب هست که اگر توی اون تایم بخوابی یا حتی ادای خوابو در بیاری، برکت و ثروت رو تو زندگی جاری میکنی و اگر هر نوع بیماری داشته باشی رو درمان میکنه. برای اینکه بدونی کافیه این پست رو برای 3 نفر از عزیزانت ارسال کنی. کلمه خواب رو برام زیر همین پست کامنت بذار تا توی دایرکت برات ارسال بشه.